سلام سلام، خوبین؟ خوشین؟ امروز شنبه است و ما داریم میریم بیرون پیکنیک. یه جا مثل جنگل توریه دوست. جنگل و کوهپیمایی و بعضی وقتا هم حالا مثلا اگر که هوا خوب باشه یا مثلا حالش داشته باشه آدم بیه مثلا تنی با بزنه، ولی بیشتر همون چیزه کوهنوردی و راه، یعنی کوهنوردی در واقع راه رفتن. نیم چه کوهنوردیه از تعطیلات معمول برای کانادایی ها، همین زدن به طبیعت و دشت و دمن و یه تنی به آب زدن و یه وقتی باربیکیو کردن. وقتی که خارج از گودی فکر میکنی که اینجا مردم آخر هفته همه لب ساحل پارتی توی بار و گمگم و رقص و بزنه بکن، ولی چی؟ نه، انقدر در طول هفته هست و نه که نباشه، ولی بدانید آگاه باشید که غالب تفریحات آخر هفته ورزش هست و بعد ورزش نه استراحت، استراحت و ورزش و بعد رسیدن به کارهای در واقع عقب افتاده آخر هفته و بعدش هم آخر اینو آوردی دمت کم. این هم یک دیوانه ایه که وقتی که سوار ماشین میشیم تازه اینکه تصمیم بگیریم آقا کجا بریم. میدونی کجا میری؟ میدونی؟ میدونی؟ کاملا میدونی. گوگل ما، دکتر گوگل. کاملا میدونی و استاپ اول ما بنزین. داریم بنزین میزنیم و استاپ بعدی ما به خرید قهوه و فقط همینطوریه دیگه فقط اینجوری. میتونی چجوری بازش کنیم الان؟ به سختی. قهوه رگولار؟ رگولار. خب ما غذامون رو با خودمون آوردیم که میریم بالا را میریم بعد غذامون رو بخوریم، غذای رژیمی. ولی از اون جایی که میگن چی حوالی هوس کردیم، هوس کردیم. من که خب کافی دارم میخورم، خب ولی این دوتا آقایون من نمیخورم بده من افتادن روی این سیب زمینی ها و مرغ سوخاری بده من نمیخورم، ولی من همین اگه میخوایم بردن که ببندم. 10 سال 12 سال خیلیه بادم گرونه. بله کلاً ماهی کمیه دیگه. آره دیگه ماهی کمیه. نمیدونم چرا پرورشش نمیدن درست حسابی. نه اصلا کلاً 10 ساله است. 10 12 ساله است. کمتر نمیشه باشه. سلام سلام. یعنی چی داریم برو راه میریم نه؟ بگی بخوام. خوابم میشه. سکله پوک اون سیده کارتون سکله پوک بودش. نه مثلا چیزو بینوایان ها واقعا خیلی جاهاشو عوض میکردن. بینوایان در واقع برای داستان انقلاب فرانسه است، یعنی رفتش به اون میره. برای خود توی فیلم که اصلا هیچی مثلا خیلی سیدش بوده. همچه خشبه سر مارگول مالیده. چیزی که یادم یه فوتبالیست هست. آره فوتبالیست آره. مثلا واقعا جنرش مامان اون عموش نبود، دوست پسر مامان بود. بعد عمو جزاده بودن. آره اصلا خیلی مامانش رو کلا حذف کرده بودن. آره دقیقا. خوشین هانیکو مثلا برای من تو بچگی خوشین یه مظهر زنه، زحمت کشه، چقدر دوست داشتنی بود. حالا من کاری ندارم چیکاره بود، ولی اصلا به ما یه چیز دیگه گفتم. آخه نمیشد بیام بگم ببین یارو مثلا فاحشه است. مردم بیا واقعیت رو بگم، چرا پنهان کنن؟ عادی سازی گناه. دیگه چی؟ دیگه چه داستانه؟ دیگه کارتانه زمان ما چی بود؟ آره فوتبالیست هم دیگه چه زمانه بود؟ پدر پسر شجاع، خود پسر شجاع که از زیر برته به عمل اومده بود. پدر پسر شجاع اسمش چی بود؟ نمیدونم. خود پسر شجاع بهش گفت پدر پدر پسر شجاع. بعد دیگه چی
بعد دقیقه میشه من پدر پسرش بودم. بعد بلفی و لیلی بیت بلفی خیلی غمگین بوده این همه کارتونه، خیلی غمگینی بودن. یا اون یارو چی؟ تازه اینا مثلا بد نبودن، ولی آره مثلا بعضی از دیگه همش بدبخت بودن و تو روستا بودن، سرما میومد اون چی بود؟ یکی بودش که اون واقعا زمانی با حنا دختری در مزرعه یا اونی که دختر بدبخت بود چقدر سیاه یا اونی که چیز بودش بچه های کوه آلپ نه همون بچه مدرسه که پاش میاره پاش میشکره یا گالانی گالانی هایدی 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 هم بود هایدی دختری در البته اینا خب داستانه ادبیات اروپا هست، ولی خب واقعا شاید به درد بچه 7-8 ساله نمیخوره بشه. از همه داستان ها قشنگتر میمون و دختر مهربون میمون واقعا قشنگ دیگه. یه خاله ریزه هم قشنگ بود که یه گردنبند گردنش بود بارو میومد بهش کوچیک میشد یه دفعه، یادتونه؟ آره. دیگه کارتون هایی که بود مثلا سمندون وای اصلا کارتون نبود البته این تئاتر بود، چه تئاتر بود چه بود برنامه تلویزیون تئاتر بود سمندون فیلم بود آره اونم نبود ساعت 4:30 بعد از ظهر ما تازه رسیدیم و هر کسی رو میبینیم داره برمیگرده، ولی ما تازه داریم میریم. ما چه آدم های شب زنده داری هستیم، همچین آدم های سرخوش. ما شده 11 شب خب ما را رفتنمون شروع شد و قر زدن های ایشون اگه یادتون باشه تو اون سفرمون داشت قر میزد خرید کردم شروع کردی قر بزن. واقعا قرقروتر از تو نداریم. ما وارد شدیم، من هنوز نیومده نفس نفس افتادم. اینجا بیان بونون ویلکام ورودی پارک و نقشه پارک، صدای طبیعت، شیلنگا رو یادم پارسالم اومده بودیم اینجا فیلم گذاشتم، ازتون پرسیدم چیه، یه سری ها گفتین برای آبیاریه، یه سری ها هم گفته بودین که برای
این شیره درخت افرار. چیکار میکنی؟ راه میری یا ورزش میکنی؟ فقط اینکه راه میری. یک دو. اینجا واقعا منو فیلم لاست میندازه. اون قسمتی بود که هواپیمای سقوط کرده بود، بقایای هواپیما رو پیدا میکردن. ما اینو از دور دیدیم واقعا فکر کردیم خرسه. فکر کن این یکی هم، ولی تنه یه درخته. آقا به نفس افتادم. شنگ ها آقایون در حال عکس گرفتن. بچه بریم. آب هی میره زیر زمین، جذب زمین. صخره نبردیه در نوع خودشا. چی؟ صخره نبردیه. صخره. همین صخره که میره الان کم کم نفس میفتم. برای اینکه یه قدم من برمی‌دارم، مثلا سه تا قدم من برمی‌دارم، تو یه قدم برمی‌داری عزیزم. خب من برام از قدم بلندتره و انرژی زیادتره. قبول ندارم. سه که زیادی بود. من نمی‌دونم. پس آقا من تو رو ببرم تو دایره. ای اینجا نیست بچه، یعنی من نفس. آقایون، داداشا، کی خسته است؟ دشمن. و ما رسیدیم به مقصد. دادادادا خیلی قشنگ. اینجا رو واقعا انگار نقاشی کردن. نیفتم. قشنگه ها. واقعا زیباست. مواظب باش من باش نیفتم. من از این زیر به بچه ها برسم. این پارسالتی اون مرترم فکر کنم که در دیوانم بود. مواظب باش. خیلی خطرناکه جا سروخه رفتی یا هیچ کی دمه میری تون ته. خب منو میگیرین شما. چیزی نمیتونیم میگیرین. شما هم با من میکشونم به تو. اوپس.
واقعا ترسیده کشتی های اون پایین رو قایق ساعت رو خطری نشستی ساعت طول کشید رسیدیم بالا نیم ساعت در چیزی حدود 40 دقیقه و بالا بودیم خیلی قشنگ بود الان هم دوباره داریم برمیگردیم ما از مسیر اینجا دوتا مسیر داریم مسیر یک اومدیم بالا مسیر طولانی تره و از مسیر دو داریم برمیگردیم مسیر دو هوا خیلی عالیه و خوبیش اینه که افتاب نبود که آدم عرق کنه بعد البته که افتاب هم بود اینجا اینقدر درخته که تفریحات سالم در راه برگشت نه شیب داره شیب و ما برگشتیم رسیدیم Bye.